به نام خدا. سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. یه سری سوالات رو میخوام پاسخ بدم در زمینهای ماورایی و انرژیایی، چشم سوم، علوم فکنی، حال بینی و در خدمتتون هستم. حالا نمیدونم این ویدیو کی منتشر بشه، ولی سعی میکنم که سوالاتتون رو در حد توان خودم خدمتتون پاسخ بدم. خب، بریم سراغ اولین سوال. پرسیدن که استاد آیا همه انسان‌ها مسیر روحی مشخصی قبل از تولد انتخاب کردن یا نه؟ و اینکه از کجا بفهمم مسیر من چیه؟ بعضی موقعای خوابایی میبینم. ببین، مسیر روحی رو ما قبل از اینکه به این دنیا بیایم انتخاب کردیم. خب، و حالا اگر که اون ویدیوهای برنامه زندگی پس از زندگی رو مشاهده بکنی، خیلی ها به این مورد اشاره کردن و خب از قبل هم میگفتن این حرف. حالا اساتید انرژی میگفتن داستان به این شکله، ولی وقتی واقعا در عمل من خودم اینها رو دیدم دیگه واقعا برام کاملا مسجل شد و حالا یه سری چیزای دیگه هم متوجه شدم. ببین، ما روح‌هایی هستیم که آگاهانه یا نیم آگاهانه یک سری زندگی ها رو انتخاب کردیم. خب چرا؟ چون توی اون زندگی درس هایی هست، توی اون زندگی تجربه هایی هست که ما دوست داشتیم از طریق اون تجربه ها رشد کنیم و روح بزرگتری بشیم، روح بالاتری بشیم و به قرب الهی اصطلاحاً دست پیدا کنیم. قرب الهی یعنی چی؟ یعنی نزدیکی به خداوند. مثلا این قربتن الله، منظورمون چیه؟ منظور نزدیک شدن قلبی و فرکانسیه. خب، و یک روح یک زندگی رو مشاهده میکنه و انتخاب میکنه. حالا اینجا یه اتفاقی پیش میاد. شما وقتی اون زندگی رو انتخاب کردی، اون نقشه روحی رو انتخاب کردی، وقتی وارد این زندگی میشی تو آزادی کامل داری، اختیار داری که در طبق اون خواسته خودت پیش بری یا نری، یا اصلا بری جاده خاکی، یا اصلا برعکس بری. متوجهی؟ اینجور نیست که هر کسی الان هر جوری داره زندگی میکنه مثلا روحش همونو میخواسته. نه، ممکنه روحش به نیت دیگه اومده به این دنیا ولی جور دیگه داره زندگی میکنه. گفتی یه سری خوابایی رو میبینم. من در مورد خواب نمیتونم بگم که اون خواب درسته، ولی یه نشونه خیلی قوی تر بهت میگم و اونم اینه که نگاه کن. اگر که تو زندگی احساس میکنی یه چیزی درست نیست، احساس میکنی که از مسیر زندگیت راضی نیستی، درونی و قلبی ها، این چیزی که دارم میگم خیلی درونی و قلبیه و عمق وجودت یه چیز دیگه ای رو میخواد، یه حرکت دیگه، یک سمت دیگه ای رو طلب میکنه از تو احتمالاً توی مسیر درست حرکت نمیکنی و تو اون چیزی که روح دنبالش بوده رو پیگیری نمیکنی توی این زندگی و داری عمرت رو تلف میکنی. شاید یه سری تجربه دیگه به دست بیاری، ولی تجربه اصلی که روح به خاطرش اومد رو دریافت نمی‌کنی. ببینید دوستان، حتی میشه یک سری روح‌ها با هم دیگه هماهنگی با هم وارد این زمین میشن. خب، و این روح‌ها مثلا با هم در ارتباطن و حالا توی یه سری درجات مدیومی هستش که شما وقتی یک نفری رو میبینی متوجه میشی که روحت این آدم میشناخته. خب، و متوجه میشی که انگار قبلا این آدم رو دیدی. خب، یعنی چی قبلا این آدم رو دیدی؟ یعنی روح‌های شما قبلا با هم در ارتباط بوده، نه که شما قبلا هم دیده باشید و میبینی که اون آدم حتی شاید بدنم یادت بره، ولی اون آدم میبینی یه سری اثرات بزرگی رو توی زندگی تو گذاشت. وقتی مثلا فلاش بک میزنی به 6 7 سال قبلت نگاه میکنیم، چون این قضیه برای خود من دقیقا پیش اومده و نگاه میکنی میبینی که اون آدم چه اثراتی داشت تو زندگیت و چقدر به تو کمک کرد و اینجا تو میفهمی که پس قبلا توی عالم زر یه قرار مدارایی با هم داشتید
و شما خود نبوده که توی یک منطقه، توی یک محله مثلا به دنیا آمدید یا با هم اینجور در ارتباط شدید، اینجور روح‌های شما تشنه همدیگه است، میل و اشتیاق شدید به همدیگه داره و این قضیه در نهایت منجر میشه به رشد شما، در نهایت باعث اون همون قربی که بهتون گفتم میشه و هدف اصلی برای روح اونه که بالاتر بره، بزرگتر بشه، فرکانس بالاتری رو تجربه بکنه و بزرگتر بشه، ارزشمندتر بشه، یه همچین چیزایی رو یه روح پیگیری میکنه و راه تشخیصش هم که خدمتتون عرض کردم. سوال بعد پرسیدن که استاد چطور بفهمم که یک الهام واقعیه یا ساخته ذهن خودمه؟ خیلی مواقع تو این زمینه شک میافتم و واقعا نمیدونم باید چیکار بکنم. ممنون میشه همراهی فرمایید و تشکر از شما. سلامت باشید. خب ببین، الهام واقعی، خب من حاضرم شرط ببندم که 99% افراد هم چیزی تجربه نکردن و اکثرا فکر میکنن که الهام بهشون شده در صورتی که ساخته های ذهنیشونه، افکارشونه. اصلا الهام واقعی بچه توی سکوت ذهن میاد. خب الهام واقعی هیچ وقتی که درگیر استرسی یا درگیر آشوبی یا نمیدونم خیلی تحت فشار هستی، خیلی نگران هستی، اینجور مواقع تو الهام دریافت نمی کنیم، اون ساخته ذهنیته. ببین چجوری بخوام بهت بگم، هر دوتاشون ساخته ذهنته، باشه هر دوتاشون درونته، خب ولی اون ریشه و ارتعاششون خیلی فرق میکنه. خب یعنی ریشه یکی برمیگرده به ذهن، ریشه یکی دیگه برمیگرده به هدایت هایی که کیهانی هست حالا از طرف خداونده. خب یکیشون ریشش آسمونیه، یکیشون ریشش زمینیه و ذهنیه. ارتعاششون هم خیلی با هم فرق میکنه و حتی یه ذره احتیاج داره که تو یه ذره از لحاظ انرژیایی لطیفتر بشه تا بفهمی این الهام بود که بهت شد یا ساخته ذهنم بود، یه ایده بود که به ذهنت اومد، مثل یه جرقه تو ذهنت. ببین ارتعاش الهام خیلی آرومه، نرمه و گفتم تو دل آرامشه، تو دل امیده، تو دل سکونه و ارتعاش جنس انرژی، بهتر بخوام بگم جنس انرژی مثلا ساخته های ذهنی، افکار، ایده های ذهنی که چیزی که ریشش از ذهنه، اینا حالا نمیخوام بگم حتما منفی، نه اینا آرامش دهنده نیست. خیلی موقع مثلا میبینی که حتی با روح تو ممکنه در تضاد باشه. مثلا هیچ وقت این الهام نیست که برو مثلا به یکی ظلم کن یا به یکی حرف بد بزن، این الهام نیست. یا مثلا فلان جور جواب یکی بده که پدرش در بیاد یا مثلا خیلی ناراحت بشه، حالش گرفته بشه، این الهام نیست. ممکنه یهو بزنت هم بیاد، این ساخته ذهنته، ریشش از ذهنته، کیفیت ارتعاشش هم پایینه و با روح تو در تضاده. اما الهام هیچ وقت با روح در تضاد نیست. خب الهام هیچ وقت ضد انسانی و ضد اخلاقی نیست. الهام در راستای اهداف تو میتونه باشه ولی در راستای روح تو هم هست و الهام ها در دل آرامش وقتی به شما میرسه، درسته خیلی موقع میشه تو مدیتیشن به یه سری الهامات میشه، خیلی موقع میشه زیر دوش وقتی که آرامش داری، وقتی که انرژی های پاکی داری دریافت میکنی، به یه حس خوبی میرسی، به یه آرامشی میرسی، حالت خوبه، یه سری الهامات بهت میشه. یه سری دانشمندا بودن تو این حالت ها اصلا یه سری چیزا رو کشف کردن. چرا؟ چون تو این حالت دروازه ورود آگاهی های والا بازه. تو وقتی که اعصابت خورده، وقتی ناراحتی، اون موقعی که اصلا وقت دریافت الهام نیست، هیچ کس اون موقع الهام دریافت نمیکنه، ساخته‌های ذهن خودته. و وقتی که یه خورده با خودت آشناتر بشی، یه خورده بیشتر مدیتیشن بکنی، یه خورده بیشتر آرامش ذهنی پیدا بکنی، یه خورده مثلا عبادات داشته باشی، نمازهای سر وقت بخونی که انرژی های پاکسازی انرژی های هم بشی،
چون اینا به تنها نمیتونی بگن یا نماز یا مدیتیشن، هر دوتاش خوبه، هر دوتاش به نظر من لازمه. اینا رو بهتر درک میکنی و اصلا وقتی اون ایده الهامی میاد به ذهنت، اصلا ناخودآگاه انگار روحت داره لبخند میزنه، روحت احساس اتصال میکنه. اگه همچین حسی رو کردی، آره، یه حالت استثناء هست، یه موقع هست توی خطری هستی و یه چیزی رو حالا خداوند میخواد اون لحظه کمکت کنه. آره، اون موقع اگه توی آشوب هم باشی یه چیزی بهت الهام میشه و از این دست موارد خیلی به من، برای خود من حتی شخصا پیش اومده و اونم الهامه، ولی اون یک کمکی در هست، یک فیضه، یک رحمتی که از جانب خداوند داره بهت انجام میشه و تو نمیتونی این رو با الهاماتی که تو شرایط عادی هستی و تحت فشار نیستی با اینا قاطی بکنی و هر فکری که به ذهنت رسید رو مثلا بگی این الهامه. همچین چیزی نیستش. خب سوال بعدی پرسیدن که استاد چطور بفهمیم که با یه فردی هم فرکانس هستیم؟ لطفا نشونه‌هاش رو بفرمایید. ببین، هم فرکانس بودن چند تا نشونه خیلی بزرگ داره. خب حالا توی اکثرا اونه که چشم سومشون باز میشه متوجه میشن اصلا یه آدم هم فرکانسشون یا نیست، ولی خب وقتی که خب هنوز خیلی فعال نشده درک انرژیاییت، چند تا نشونه بهت میگم که کمکت بکنه. اولیش اینه که کنار اون آدم احساس امنیت داشته باشی و احساس راحتی داشته باشی. خب و این احساس امنیت و راحتی یه چیزی باشه که واقعا بینتون جاریه، نه که مثلا به زور ایجاد شده باشه بعد از کلی دعوا و درگیری. نه، مثلا با اون آدم هستی، خیلی موقع پیش میاد حالا ممکنه مثلا نمیدونم پسر خاله‌ای، پسر عمویی، دختر خاله‌ای، هم کسی همچین حسی بده، چون به اساس فرکانسی هم احتمالاً خیلی از شبیه به تو باشه و از چون از یه خانواده حالا به هر حال شبیه تر به هم هستید. بعد اینکه وقتی کنار اون آدم هستی نگاه بکن ببین که بعد از اینکه رابطتون مثلا ملاقاتتون تموم شد، ببین سبکتر شدی یا سنگین‌تر شده. این خیلی نشونه بزرگه. و از اون مهمتر ببین که آیا وقتی که باش هستی انرژی گرفتی یا انرژیت کمتر شد. این هم خیلی خوبه، میفهمی که انگار روح تغذیه شد کنار اون آدم یا نه. و این نکته هم خیلی مد نظر قرار بده. اصلی ترین دلیلی که با این آدم هم فرکانس میشی به خاطر عمق باورها و ارزش‌های درونیته. خب که در اون آدم هم تا حدود زیادی مشترک شده و به خاطر این احساس میکنی با اون آدم هم فرکانسی. خب هر آدمی احتمالاً این تجربه رو داشته، با یه سری که حرف میزنه اصلا احساس میکنه خیلی بهتر میفهمنش، خیلی عمیق‌تر باش میتونن اتصال داشته باشن با روحش، با وجودش و درکش کنن. احساس اتصال داره، احساس درک شدن داره کنار اون آدما و اینجوری تو میفهمی که اون آدم با تو هم فرکانسه. و هم فرکانسی هم اینم به این معنی نیست که مثلا باید همه چیزتون یکسان باشه. نه، گفتم یعنی در افکاری داره، شرایطی داره، توجهاتی در طول زندگیش داره که به رشد روحی و معنوی تو در نهایت منجر میشه. خب یعنی روح تو در کنارش انگار داره رشد میکنه. حالا هنوز ممکنه خیلی لولای پایین باشه، ولی روح تو احساس میکنه که با اون آدم آرام میگیره، اون آدم میشه هم فرکانس تو و خیلی هم لذت بخشه که آدم با هم فرکانس خودش هم صحبتش هم بشه. این خیلی عالیه و یکی از بزرگترین نعمتایی که خداوند میتونه به تو بده اینه که یه آدم که هم فرکانسته، یه آدم که باهاش اتصال قلبی داری، باهاش حس درک شدن داری، با این آدم تو بتونی گفتگو بکنی، چقدر لذت بخشه. من خیلی موقع پیش میاد واقعا بعدش خدا رو شکر میکنم به اون آدمم میگم که تو واقعا یکی از نعمتهای بزرگ زندگی من هستی و وقتی که من با تو صحبت میکنم واقعا حس درک شدن پیدا میکنم. شاید مثلا میگم حالا یه هفته اونجا بودم، هیچ کس نبود که منو درک کنه. چرا خیلی آدم که رو اطرافم بوده ولی هیچ کس نبود که روح من رو ببینه و روح من رو درک کنه. و وقتی من با تو حرف میزنم مثلا انگار سیراب میشه روحم. این خیلی واقعا ارزشمنده و بعدش واقعا خدا رو شکر میکنم و همیشه برای اون آدم آرزوی خیر و بهترین ها رو میکنم.
و آدمایی که خب توی مسیر هستن، تو مسیر نور هستن و چجوری میگن، هم فرکانس هم اگر باشن خیلی لذت بخشه. اصلا واقعا نمیدونم چجوری بهتون بگم. اون آدم فرکانسش خوب باشه، تو هم فرکانست خوب باشه و جفتتون علایقتون هم که مشترک بشه، تجربهاتون هم شبیه هم بشه و حالا مثلا یک سری حتی به فرض میگیم هم محله باشید، نمیدونم فامیل باشید، نمیدونم یه جایی بالاخره اتصالاتی باشه، یک لذت بی نهایته که فقط کسایی که تجربهش کردن میدونن من چی دارم میگم. و انگار که روح انسان رو از تنهایی در میاره، انگار که به روح انسان قوت میده برای زندگی، قوت میده برای ادامه و ما رو زمینی نگه میداره، ما رو کمک میکنه که ما این زندگی برام قشنگتر باشه و معنی دارتر باشه.